دریغ است ایران که ویران شود، ستایشگر امر شیطان شود. من ایرانیم گر بمیرم به هست، تملق نمایم شوم بت پرست. گر آسوده باشم شوم مدح گوی، به ترجیح باید بمیرم نبینم عدوی. من آموختم این سخنها ز هم، نباید رویم زیر بار ستم. بمیریم و مردانه بر روی خاک، زنیم بوسه بر خاک خونین پاک. تو ای هموطن باش آماده باش، به سختی تو غیرت چو الماس باش. بده جان خود را نگهدار خاک، به شیری که خوردی حلال است و پاک. من از جان دل گفتم این راز را، سرودش کنید بخوانید آواز را. خدایا تو حقی و من حق پذیر، ستایشگرت بودم عمری مرا دل پذیر. تقدیم به همه ایرانی و ایرانی پرست. دوستتون دارم.